18مین قهرمانی تاریخ سلتیکس در حالی به دست اومد که هواداره پرتعداد این تیم 16 سال برای دیدن اون صبر کردن. تو این قسمت از کوارتر پنجم قصد داریم شما رو با مسیر شگفت‌انگیزی که بوستون سلتیکس برای رسیدن به این قهرمانی طی کرد آشنا کنیم. قبل از اینکه به شنیدن این قسمت از کوارتر پنجم بپردازید، سابسکرایب لایتون نره و زنگوله رو بزنید تا با جدیدترین محتواهای تولید شده رسانه‌های طرفداری آشنا بشید. سال 2013 و در جریان تریدی که خیلی‌ها اونو بدترین ترید تاریخ لیگ میدونستن، سلتیکس از خیر پال پیرس، کوین گارنت و جیسن تری گذشت و 3 پیک راند اول، 1 پیک سواب و 5 بازیکن گمنام در ازای اونو از بروکلین نتس گرفت. اونا 2 بازیکن سطح آل استار و 1 بازیکن مفید با تجربه رو از دست دادن تا 3 تا پیک همراه با چند تا بازیکن گمنام از نتس بگیرن. ورژن 2013 بوستون سلتیکس اصلا تیم بدی نبود. با این حال اونا اصلا شبیه به تیم‌هایی که قرار قهرمان بشن به نظر نمی‌رسیدن. زمان هم خیلی سریع داشت تموم می‌شد. بازیکنای اون تیم خبر نداشتن، اما قرار بود توی داستان فداکارانه‌ای قرار بگیرن که حدود 1 دهه بعد قهرمانی رو به بوستون برمیگرد. هواداری سلتیکس نه تنها شاهد جدایی قهرمانای خودشون بودن، بلکه باید با این قضیه که تیمشون قراره برای مدت طولانی وارد ریبیلد بشه هم کنار می‌اومدن. با این حال مدیر اون سالهای بوستون سلتیکس یعنی آقای دنی اینج نقشه‌ای تو سرش داشت. سلتیکس باید کوبیده و از نو ساخته میشد تا به بالاترین سطح برگرده. هیچ کدوم از بازیکنایی که طی ترید با نتس گیر سلتیکس اومدن کارساز نبودن و معناش این بود که آینده پر افتخارترین تیم تاریخ NBA به 4 پیک راند اولی بستگی داره که از بروکلین گرفتن. بوستون سلتیکس 3 سال سخت تا فصل 2016 گذروند و اولین پیک از اون 4 پیک رو هم با انتخاب جیمز یانگ هدر داد. با این حال اتفاقی که بعد از اون رخ داد یه شاهکار مدیریتی بود و دست کمی از این معجزه نداشت. همه چیز با نتایج فاجعه آمیز بروکلین نتس شروع شد. اونا انقدر بد کار کردن که پیک سوم درفت 2016 رو گرفتن و البته صاحب اصلی این پیک بوستون سلتیکس بود. اولین معجزه همینجا بود، چون واقعا هیچکس انتظار نداشت که نتس با اون تیم به اندازه دریافت 1 پیک لاتاری بد نتیجه بگیره. نتیجه درفت 2016 برای سلتیکس کسی نبود جز ارزشمندترین بازیکن فینال 2024 یعنی جیلن براون. بعد از جذب آل هورفورد، سلتیکس بهترین عملکرد خودش تو اون 1 دهه را به نمایش گذاشت. 53 برد تو فصل عادی کسب کرد و به فینال کنفرانس شرق رسید. خاطرات بعد سالهای قبل داشتن به دست فراموشی سپرده می‌شدن و این تازه شروع بهره برداری سلتیکس از اون ترید پربرکت 2013 بود. تو تابستون 2017 اتفاقی به سود سلتیکس رقم خورد که از اون به عنوان یکی از عجیب‌ترین اتفاقات تاریخ NBA یاد میشه. بروکلین نتس در کمال تعجب تونست بدتر از فصل قبل نتیجه بگیره تا بدترین رکورد رو به خودش اختصاص داده باشه. این به معنای رسیدن پیک شماره 1 درفت 2017 به سلتیکسی بود که رکوردش از همه تیم‌های شرق بهتر بود و اصلا قرار نبود همچین آپشنی برای اونا فعال بشه. کاری که اینج در ادامه انجام داد اقدام جنون آمیزی به نظر میرسید که در نهایت نشون داد این آدم یه نابغه است. اونا پیک شماره 1 خودشون رو با پیک شماره 3 فیلادلفیا عوض کردن و در ازای اون یه پیک راند اول هم گرفتن. سلتیکس از قبل میدونست تو این کلاس درفت دنبال چی میگرده. اونا مارکر فولز یا لانزو بار رو نمیخواستن. سران سلتیکس مطمئن بودن بازیکنی که دنبالشن رو به دست میارن، چه پیک اول رو داشته باشن و چه پیک سوم. بوستون سلتیکس با درفت جیسن تیتم به تیمی تبدیل شد که همه اونو یکی از مدعیان اصلی قهرمانی کنفرانس شرق تصور میکردن و یکی از بهترین زوجهای جوون لیگ رو داخل ترکیب خودش داشت. قدم بعدی ساختن یه تیم مناسب برای قهرمانی NBA بود. 2 ماه بعد از جذب تیتم، بوستون سلتیکس یک معامله سنگین کایری ایروینگ رو به راستر خودش اضافه کرد. گذر زمان اما به ما نشون داد که این بوستون تیمی که هوادارا رویای اونو تو ذهنشون داشتن نبود. سلتیکس با کایری به فینال کنفرانس شرق رسید و 1 فصل هم حدود 50 برد کسب کرد، اما مشخص شد ایروینگ اون ستاره‌ای نبود که قرار سلتیکس رو به قهرمانی برسونه. کاری ایروینگ تو تابستون 2019 سلتیکس رو به تمسخر گرفت، به یهودای بوستون تبدیل شد و یه قرارداد 4 ساله با بروکلین نتس امضا کرد. اونم به عنوان بازیکن آزاد و بدون اینکه چیزی نصیب سلتیکس بشه. اونا اولین شکست خودشون تو پروژه بازسازی رو تجربه کردن و میدونستن تنها راه باقی مونده براشون ساختن یه تیم قدرتمند اطراف براون و تیتم هستش. اون پیک 2017 که سلتیکس از فیلادلفیا گرفت و یادتونه، حاصل اون تو سال 2019 درفت رومو لنگفورد بود. لنگفورد دردی از سلتیکس دوان نکرد، اما تو پکیجی قرار گرفت که دریک وایت رو به بوستون منتقل کرد. 8 سال بعد از ترید 2013 اونا مثلث جدید خودشون به فینال NBA رسیدن. با این حال بعد از شکست مقابل گلدن استیت واریرز مشخص شد هنوز یه تکه از پازل قهرمانی سلتیکس کمه.
همین شد که بوستون بزرگترین فداکاری رو انجام داد که تا اون روز برای ساختن یک تیم قهرمان انجام داده بود. تابستون 2023 بوستون سلتیکس کریستاپس پورزینگیز رو به ترکیب خودش اضافه کرد، اما به چه قیمتی؟ به قیمت از دست دادن کاپیتان و قلب تیم خودشون یعنی مارکوس اسمارت. بعد از این ماجرا نوبت به آوردن آخرین تکه پازل قهرمانی به تیم بود، یعنی جرو هالیدی از میلواکی باکس. با ورود هالیدی، سلتیکس یکی از بهترین فصول تاریخ خودش رو تجربه کرد و در نهایت با شایستگی به قهرمانی NBA رسید. طی یک دهه سلتیکس پروژه بازسازی بزرگی رو سپری کرد که یکی از بدترین فصل‌های تاریخ تیم، 112 بازیکن، 30 پیک درفت، 4 مربی، 2 جنرال منیجر، 5 فینال کنفرانس رو شامل می‌شد. همه اینا حاصل همون پیک هایی بودن که سال 2013 از بروکلین نتس به عنوان یک غرامت کوچیک گرفتن. به بوستون سلتیکس نگاه کنید. اونا همیشه شبیه تیمی به نظر می‌رسیدن که قرار قهرمان بشه. بهشون لقب سوپر تیم دادن، ارزش کارشون رو زیر سوال بردن، مسیر قهرمانیشون رو ساده و بی‌دردسر دونستن، اما حرف مردم چه اهمیتی داره؟ اعضای تیم توی این مسیر از خودشون استقامت، فداکاری، صبر، قدرت ریسک پذیری، نبوغ داخل زمین و نبوغ مدیریتی نشون دادن. این قهرمانی شانسی نبود. اگه تیم‌های دیگه تو وضعیت سلتیکس 2013 قرار بگیرن، مطمئن باشید خیلی از اونها جرئت ندارن مسیر رو پیش بگیرن که سلتیکس در پیش گرفت. سلتیکس از تصمیمی که لقب یکی از بدترین تصمیمات تاریخ ورزش رو گرفته بود، به بالاترین جایگاه ممکن رسید.